سلام به همگی. تو این جلسه آموزشی میخوام طرز باز کردن دنیش آلبالو رو به شما آموزش بدم که امیدوارم مورد توجه شما قرار بگیره. خمیر دانمارکیمون رو که از قبل گرفتیم و 2 لایه اونو گذاشتیم استراحت کرده، میاریم و لایه سوم رو میریم و لایه 4 و سری 5 4 بازش میکنیم. اونایی که طرز گرفتن خمیر دانمارکی رو بلد نیستن و طرز لا رفتن خمیر دانمارکی رو بلد نیستن، در قسمت قبلی توضیح دادم، حتما بریم نگاه کنیم طرز گرفتن خمیر دانمارکی و لا رفتن اون رو یاد بگیریم. ما تو این آموزش ها سعی میکنم کلیه 0 تا 1000 قنادی رو به شما آموزش بدم و به خاطر همین فیلم های زیادی قراره توی یوتیوب بارگذاری بشه و خواهشی که از شما دارم به خاطر اینکه این آموزش ها رو از دست ندین، حتما سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید و به خاطر حمایت از ما لایک رو بکوبید. دوستان، من اگه دقت کرده باشین توی کپشنا تمام معیارهای همه چی رو می نویسم صادقانه، در حالی که خیلی ها تو تلگرام، اینستاگرام اینا رو با مبالغی میفروشن و من بیریا با شما کار میکنم و فقط هدفم بر اینه که توی تک تک سفره های شما مینی گذاشته باشم، حرفه‌ای رو به شما آموزش داده باشم که واسه‌تون منبع درآمدی در آینده بشه. پس از شما خواهش میکنم که حداقل لایک فراموش نشه و هر سوالی دارین توی کامنت ها بپرسین، 100% بهش جواب داده میشه. بریم که شروع. لایه اول و دوم که از قبل رفته بودیم 10 دقیقه استراحت داده بودیم و حالا لایه سومشو میریم. لایه سوم تموم شد. اگه پرتی خمیری از قبل داریم، خمیرهای برش خوردی از قبل داریم مثل من، ما رو میتونیم در قسمت لایه آخر خمیر بذاریم و باز کنیم که دست و پای خورد خمیراتون جمع بشه. دنیش آلبالو کرمی که بهش استفاده میشه کرم فیل وانیلیه و حتما باید با شیر شل بشه. زیادم نباید با شیر شلش کنی، چون موقعی که از فرد میاد بیرون کرماش میزنه بیرون. نه سفت باشه نه شل باشه، به اندازه‌ای باید شل بشه که بالت خیلی راحت اونو بتونه روی خمیر بکشه. ضخامت این خمیر از خمیر برشی نازک‌تره، از خمیر دنیش هم یه نمه نازک‌تره، از بقیه خمیرها گایگی، لندو، کلفتره.
خب خمیرمون حاضره، میبریم که بندازیم روی میز. این خمیر نسبت به بقیه خمیرها باید پهن‌ترش کنیم، خمیر رو ارزش بیشتر باشه. But mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that. کرم والینمون ببینید اونقدر با شیر شل شده خیلی راحت آروم کشیده میشه. کرممون رو زیاد با ضخامت زیاد نکشید، سعی کنید ضخامتش کم باشه، نازک کشیده بشه. قشنگ همه جای خمیر رو کرم میکشید. که کرممون رو نازک کشیدیم، آلبالوهایی که از قبل شستیم حاضر کردیم، آبش رو گرفتیم، روی خمیر میپاشیم. بعد اینکه با بالت قشنگ آلبالوهامون رو به کرمفیل چسبوندیم، بغل خمیر رو میگیریم، و بعد خمیرمون رو به 4 قسمت مساوی تقسیم میکنیم. خب توی این مدل برش دادن چرخ‌های 7 چرخ حکم خطکشو دارن. فقط یه چرخ 7 چرخ داره میبره، بقیه چرخ‌ها به عوض خطکش استفاده میشه. فقط این چرخ میبره، این بالاتره، اینم بالاتره. این به عنوان خطکش رو خطه، این به درد نمیخوره، اینم برش میده. تایی که روشون دارین انجام میدین سعی کنین لب به لب درست تا نوک به نوک خمیر بیاد، نه کم بشه
نه زیاده. I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that.